اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. خداوند تبارک و تعالی را بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم به خاطر همه توفیقات ارزشمند و گرانقدرش. با ارزشترین و کاملترین توفیقات خداوند، توفیق هدایت به دین مبین اسلام، بارزترین نشانه رحم خدا به بندگانش، دین خدا. هدایت به دین مبین اسلام یعنی هدایت به همه خوبی هایی که در تصور انسان بیاید، یعنی هدایت به همه خوبی هایی که در دنیا و آخرت تصور بشود. خیرات و برکات و خوبی های خداوند همه گیتی را فرا گرفته. نه تنها قرآن کلام خدا خوبی خداست، بلکه همه نعمت هایی که در پیرامون ماست، همه نشانه لطف و رحم و خیرخواهی و علاقمندی خدا به بندگانش هست. ماه مبارک رمضان هم یکی از بهترین هدیه های خداوند هست که به بندگان عزیز و دوست داشتنیش تقدیم نموده. خداوند بر مبنای محبتش که ما را دوست داشته، چیزهای دوست داشتنی و عزیز و خوب و برای ما در قالب هدایای ارزشمند و نفیس تقدیم نموده. طبیعی است که ما باید از هدایای خداوندی خوشمون بیاید، چون هدیه دوست داشتنی است، آن هم هدیه از جانب رب العالمین. بحثی که مناسبت داشت و شروع کردیم شب گذشته، نگاهی گذرا و کوتاه و مختصر اما مفید به سیرت و زندگی یکی از مردان بزرگ این امت و یکی از زمامداران و سردمداران امت اسلامی و یکی از پیشگامان امت اسلامی و یکی از شخصیت هایی که جزو نوادر هست در حقیقت در عالم بشری، حضرت علی رضی الله عنه. مطالبی رو بالاخره مرور کردیم. من به آمار ارقام میگم و به موضوع امشب میپردازیم. در همین راستا گفتیم که نام پدر، نام مادر، تولد علی و اسلام علی و فضائل علی، به این مطالب اشاره کردیم. اما ششمین موضوع در این راستا شجاعت علی. حضرت علی رضی الله عنه نه تنها قوی و نیرومند و شجاع بود، بلکه خبیر و زیرک و تیزبین و خردمند بود و باهوش بود. نه تنها نیرومندی و توان جسمی رو احراز داشت یا احراز کرده بود، بلکه در کنارش نیرومندی و توان و خبره و تیزبینی و ذکاوت و عقل و خردی هم که توان جسمی و نیرومندی جسمی را
هم افزایش بده و هم کنترل بکنه. حضرت علی رضی الله عنه جامع هر دوتا بود. 3 مثال برای شجاعت علی، همینطوری که 3 مثال برای فضیلت علی بیان کردیم، 3 مثال برای شجاعت علی. یک در شب هجرت، حضرت علی رضی الله عنه از سن 6 سالگی همونطوری که گفتیم وارد بیت النبوه شد. در سن 10 سالگی اسلام آورد و تا سن 25 سالگی بالاخره در خانه پیامبر بود. پیامبر صلی الله علیه وسلم بعد از اینکه فشار مشرکین و قریش رو به فزونی گرفت، اجازه داد به یارانش که یکی بعد از دیگری هجرت کنند. اولین هجرت به حبشه بود که کم و بیش در جریان اون هجرت هستید، چون شنیده شده بود که در سرزمین حبشه پادشاهی عادل هست، بر دین مسیحیت بود، نجاشی، و ظلم و ستم در نزد او روا نیست و عادل و حمایت میکنه. بعد از هجرت به حبشه زمینی فراهم شد در یثرب و تعدادی از اهل یثرب در عقبه با پیامبر صلی الله علیه وسلم ملاقات کردند، برگشتن تبلیغ دین اسلام رو شروع کردن در یثرب و بعد تعداد اونها روز به روز افزایش پیدا میکرد و بعد پیامبر صلی الله علیه وسلم مصعب ابن عمیر رو به عنوان سفیر خودش به یثرب فرستاد و زمینی فراهم شد که مسلمانانی که در مکه تحت فشار و اذیت و آزار بودن اجازه بهشون داده شد که هجرت بکنن به یثرب و اونجا در امان باشن با دینشون. اما خودش منتظر بود تا دستور خدا صادر بشه. تا اینکه خداوند پیامبرش صلی الله علیه وسلم اجازه داد که هجرت بکنه و قبل از هجرت حضرت ابوبکر رضی الله عنه حس می کرد که وقت هجرت پیامبر صلی الله علیه وسلم نزدیکه. همیشه می رفت پیش رسول الله صلی الله علیه وسلم می گفت از صحبت یا رسول الله، صاحبش در این هجرت باشد، در این سفر، تا اینکه امر خداوندی صادر شد و ابوبکر رضی الله عنه گفت از صحبت یا رسول الله و رسول الله گفت از صحبت یا ابوبکر، تو انتخاب شدید برای اینکه همسفر من باشید در این سفر، سفری که در حقیقت دیگه 100 تا شتر برای زنده و مرده هر دوتاشون گذاشته بودن. پس حضرت ابوبکر رضی الله عنه انتخاب شد برای همسفر بودن در این سفر پرخطر و پرخاطره. اما حضرت علی رضی الله عنه پیامبر صلی الله علیه وسلم بهش دستور داد که در بستر بخوابد و بعد از هجرت پیامبر صلی الله علیه وسلم در مکه بماند و امانت‌ها و ودیعه هایی که قریش و مردم نزد آن حضرت به امانت گذاشته بودند، خوب دقت بکنید این نکته رو، با وجودی که قبولش نداشتن ولی به عنوان یک امین قبولش داشتن. قبلا هم گفتم که قریش قبل از بعثت پیامبر صلی الله علیه وسلم پیامبر را به 5 وصف توصیف کرده بودند. معروف بود: محمد امین، محمد طاهر، محمد صادق، محمد حکیم یعنی عاقل با درایت، و محمد رحیم و مهربان. اما وقتی که گفت من پیغمبر خدام، همونهایی که این 5 تا وصف بهش داده بودن گفتن محمد کاهن،
محمد شاعر، محمد ساحر، محمد کذاب، تهمت‌هایی رو بهش زدن. عادت عرب این نبود که شبیخون بزنن و شبیخون زدن و جزو اعمال ناجوان مردانه به حساب می آوردن. شبیخون نمی زدن. اگر می خواستن کسی رو بکشن منتظر می شدن با طلوع آفتاب یا وقتی هوا روشن می شد می ریختن، کار رو تمام می کردن. اون شب پیامبر صلی الله علیه وسلم از خانه خارج شد، به حضرت علی رضی الله عنه گفت که شما رو تخت من تو حیاط، تو محوطه خانه اونجا بخواب، روی بستر من. به دو دلیل: این که مشرکینی که قصد دارن حمله بکنن از بالا، اگر از رو خانه های اطراف نگاه بکنن تو محوطه ببینن که خوابیده، اطمینان خاطر پیدا بکنن و از اون طرف رسول الله مسیرش رو ادامه بده. سیاستمدار فکر جنگیه، قهرمانان پیامبر صلی الله علیه وسلم، نه تنها یک پیشوای معنوی خوبه بلکه یک فرمانده نظامی، یک فرمانده سیاسی، برنامه ریز، مدیر، روانشناس. و اگر از تو شکاف در نگاه بکنن بازم ببینن که یه نفر خوابیده، یه چیزی روش کشیده تو حیاته. اگر تو اتاق میخوابید خب در نتیجه اینا منتظر بمانن، چون اگر میدیدن کسی نیست فکر میکردن شب خارج شده، شب دنبالش میگشتن. ولی اینا شب کمین گرفتن که این خوابیده، یه نفر تو حیاط رو تخت خوابیده، یه چیز هم روشه، خودشه. علی رضی الله عنه میفهمید که به قیمت جانش تمام میشه. این شجاعت علی رو داشته باشید، چون بعد کار داریم. همه این نکته ها رو داشته باشید. بالاخره عرب عادتش نبود شبیخون بزنه. تو عرفشون این بود که هر کسی شب میریزه تو خونه کسی، این ناجوان مرده. خصلت‌های خوبی هم داشتن. منتظر شدن رسول الله صلی الله علیه وسلم خارج شد، ابوبکر رو گرفت، رفتن به مسیر غار ثور. مسیر مدینه رو عوض کردن و 3 روز اونجا موندن. صبح که ریختن داخل دیدن که علی است. چرا علی رو نکشتن؟ به جوش بیان، باید علی رو میکشتن اینجا. ولی اونها هم عاقل بودن. درسته میخواستن خلاص بشن از رسول الله صلی الله علیه وسلم و روز به روز افزایش مسلمان‌ها و طرفداراش. تو پرانتز تعداد مسلمان‌ها در کشور فرانسه روز به روز داره افزایش پیدا میکنه. تعداد مسلمان‌ها در فرانسه و بلژیک روز به روز، خصوصا تو رمضان امسال. از اون طرف هم فکر کردن که حالا فعلا دنبال اون 2 نفرن، اگر علی رو بکشن بنی هاشم هم درگیر میکنن، یعنی اونام دیگه مطالبه میکنن قریش به خون علی و دنبال دردسر زیادی نبودن. در نتیجه از قتل علی منصرف شدن، ولی خیلی جا خوردن اینجا. درسته پیامبر صلی الله علیه وسلم به حضرت علی تلویحاً اشاره کرد که تو در بستر من بخواب، بعد از من بمان در مکه، این ودیعت ها و امانت های مردم رو بهشون بر بگردان، در یثرب به من ملحق بشون. حضرت علی رضی الله عنه میفهمید که کشته نمیشه اینجا، چون پیامبر اشاره کرده که تو بعد از من بمون،
و این امانت‌های مردم رو بر بگردون به مردم که امانت‌هاشون ضایع نشه. این امانت مال فلانیه، این امانت مال فلانیه، این مال فلانیه، این مال فلانیه. ولی این نشانه بر این نیست که حضرت علی حاضر نبود جانشو فدای رسول الله صلی الله علیه وسلم بکنه. و در یک نکته اینو داشته باشیم که حضرت علی تو این ایثارگری سبب افزایش و توسعه دین و این اسلام در دنیا شد با همین خوابیدنش که رسول الله صلی الله علیه وسلم به راحتی و آرامی با ابوبکر هجرت بکنن به مدینه. اگر اون نخوابیده بود شاید مسیر طور دیگه میشد و جریان طور دیگه میشد. پس پذیرفتنش که بخوابه فرصت و مجال داد به رسول الله صلی الله علیه وسلم که 2 روزی برود به طرف غار ثور و بعد از اینکه اوضاع آرام بشه مسیرش رو ادامه بده و برسه به یثرب و اونجا مرکزی برای توسعه هدایت به دنیا تأسیس بکند و مدینه النبی رو تأسیس بکند و مرکز دولت اسلامی و حکومت اسلامی. پس پذیرش حضرت علی که در این بستر بخوابد فرصت را برای رسول الله مهیا کرد که به برنامه هاش بپردازد و این میزه و این امتیاز برای علی رضی الله عنه ثبت شده در تاریخ که چه نقش بزرگی داشته در توسعه دین مبین اسلام که رسول الله به آرامی به راحتی خارج بشود. پس بزرگترین عامل تأثیرگذار در دعوت رسول الله صلی الله علیه وسلم در ابتدای کار اینجا حضرت علی رضی الله عنه بعد از ابوبکر صدیق رضی الله عنه و دیگر یاران حضرت علی هم در موفقیت رسول الله نقش بسزایی داشت. این یک مورد از صدها مورد شجاعت علی. اما دومین شاهد بر شجاعت علی روز بدر در اول صبح روز جمعه 17 رمضان سال 2 هجری واقعه بدر صورت گرفته. جنگ بدر جنگ فرقانه. هر کسی در جنگ بدر از یاران پیامبر شرکت کرده صلی الله علیه وسلم خداوند درباره اونها پیامبر صلی الله علیه وسلم درباره اونها میفرمایند لعل الله اطلع علی اهل بدر فقال اعملوا ما شئتم انی قد غفرت لكم. میگه خداوند بر دلهای اهل بدر مطلع شد و بعد به اونها گفت هر کاری دلتون میخواد بعد از جنگ بدر انجام بدید که من شما را آمرزیدم. معروف به جنگ فرقان، جنگی که فرشتگان جبرائیل در شرکت کرده، جنگی که رسول الله صلی الله علیه وسلم مجبور شد بگه من انصاری الی الله اشیروا علی ایها الناس. هی تکرار میکرد چون خارج از مدینه بود. این جنگ به قصد گرفتن قافله رفته بودن، نه به قصد جنگ با دست خالی رفته بودن. قافله از شام می آمد به فرماندهی ابو سفیان و مال و اموال مسلمین که در مکه مصادره شده بود اینا رفته بودن که در مقابل اون مال و اموال قافله رو بگیرن که کل قریش در این قافله سرمایه گذاری کرده بودن. ابو سفیان مطلع شد، قافله رو نجات داد. قریش لشکرکشی کرد، 900 خورده نفر مسلح، 200 تا اسب و 700 تا شتر و نزدیک به 15 تا شتر یا 20 تا شتر فقط شراب بار کرده بودن که از مکه بنوشن و هرچی زنهای رقاصه و طبلها و دهلها و سازها بزنن و برقصن تا بدر و اونجا به گمان خودشون مسلمین را قتل عام بکنن و قضیه محمد را فیصله بکنن صلی الله علیه وسلم. و مکر الله والله خیر الماکرین. اما جریان طور دیگه شد. پیامبر وقتی که در مقابل این جریان قرار گرفت و تعدادشون هم کم بود، تقریبا 1/3 اونها بود، دستشون هم خالی بود،
مهاجرین که همراهش بودن، فقط قضیه انصار بود که به پیامبر تعهد داده بودن صلی الله علیه و سلم ما در مدینه از تو دفاع میکنیم. پیامبر فکر میکرد الان خارج از مدینه است، تو بدره، آیا هنوز بر قولشون هستن یا نیستن؟ 3 بار میگفت اشیروا علی ایها الناس، مشورت بدید، نظرتون چیه؟ منظورش انصار بود، تا اینکه بار 3 فهمیدن که منظورشون اونه. به رسول الله صلی الله علیه و سلم بهش گفتن که تو به ما بگو خودتو به دریا بزنید، خودتونو به دریا بزنید، ما چشم بسته خودمونو به دریا میزنیم. من انصاری الله، همه اینها انصار تو هم. اینجا رسول الله از خوشحالی دست به دعا بلند کرد و بعد از خدا امداد طلبید، چون 300 نفر در مقابل 900 نفر با تمامی تجهیزات جنگی آمدن، به قصد جنگ آمدن و اینها از نظر روحی روانی به قصد جنگ هم نرفته بودن و زمینه روحی روانی جنگ هم نداشتن. و پیامبر عزلت گرفت در یه محلی و دستو بلند کرد، اونقدر دستشو لرزون و این دعا را کرد، گفت پروردگارا اگر این گروه مؤمن رو امروز نصرت نکنی، بعد از این روی زمین پرستش نخواهی شد. هنوز دستشو پایین نیاورده بود که جبرائیل با تعداد از فرشتگان شمشیر به دست آمدن. 3 نفر از مشرکین آمدن بیرون. عتبه ابن ربیعه از پهلوانان بنام و شمشیر زنان و نیزه زنان و تیراندازان و از سواران بنام قریش و از بزرگان و صنادیدشون. عتبه ابن ربیعه و ولید ابن عتبه پسرش و برادر و برادر عتبه شیبه ابن ربیعه، این 3 نفر آمدن بیرون. 3 تا از جوانان حماسی و خونگرم انصار آمدن در مقابل این 3 نفر ایستادن. مثل شما، جوان خونگرم، حماسی، جهادی. عتبه بهشون گفت شما برید تو صف، ما قوم خودمون میخوایم، شما اهل یثربید و در خور ما نیستید، شما برید، ما از قوم خودمون میخوایم، از قوم قریش مسلمان میخوایم، ما مشرکیم کافریم به گفته شما، ما از خودمون میخوایم. اونا رفتن عقب، مبارزه نمی کنن، رفتن عقب. 3 نفر بیرون آمدن. یکیش حمزه بود، اسدالله. حمزه که میشناسید کیه؟ انسان قوی، نیرومند، قاطع، تیزبین، زیرک، ماهر، شخصیت فذ، منحصر به فرد و قوی، تو هیچ چیزی تردد نداره، دو دل نمیشه. از بزرگان قریش این دلیر و پهناور و این قهرمان بزرگ آمد بیرون در مقابلشون. نفر دوم حضرت علی آمد. این جوان هنوز دست به شمشیر نشده، هنوز تجربه نکرده. این خیلی مهمه اینجا، بدونی که فکر بکنه. بیرون آمد که در مقابلش 3 نفر ایستادن که هر کدوم دنیایی هم. حمزه در خور اونهاست، پخته است، کامله، اما این جوانه، مهارت نداره، تجربه نداره، کار نکرده زیاد با مسائل جنگی. و نفر سوم عبیده ابن الحارث. 3 نفر آمدن بیرون در مقابل هم ایستادن. حمزه با عتبه زد، کار عتبه رو یک سره کرد، در خورش بود، عتبه رو کشت در جا. حضرت علی در مقابل ولید ابن عتبه
که از شخصیت‌های به نام قریش بود و قهرمان بود و پهلوان بود، اصلا مجالش نداد که درست شمشیرش در بیاره. سبحان الله. حضرت علی مجالش نداد که درست شمشیرش در بیاره. ضربه اول به زمین فرشش کرد و اینم اونو به قتل رسوند. 2 نفر دیگه موندن، شیبه مونده و عبیده ابن الحارث. اونها ضربه های رد و بدل کردن. بلا فاصله حضرت علی و حمزه که 2 تا رقیبشون و کارشون تمام کرده بودن به کمک عبیده شتافتن و کار شیبه را هم یک سره کردن. چیزی که ما اینجا لازم داریم شجاعت این جوان 25 ساله است که در مقابل مردان قوی و ماهر و قهرمان و پهلوان و مجرب کار کشته قرار گرفته. 3 نفر از خودمون میخواهیم. حمزه رفت و علی رفت و عبیده ابن الحارث رفت. اینجا قریش یک شکست روحی خورد، چون وقتی 3 تا مبارزینشون اینجا کشته شدن روحیشون تضعیف شد. ما نمیخواهیم که به جنگ بدر بپردازیم، یک بحث مفصله. این 2 مورد از شجاعت علی، باکی از مرگ نداشت، مأموریت تو هوا میزد. اما سومین صحنه‌ای که حضرت علی شجاعتشو به نمایش گذاشت و تقدیم خدا و رسول خدا کرد، من دیشبم تو نماز تهجد اشاره کردم. خیلی ها میرن پرورش اندام، معذرت میخوام، قرص میخورن، بدنشون اینطوری میکنن، یک کمربند خیلی سفت میپوشن و شلوار تنگ و تکپوش که این ماهیچه هاشون اینطوری بیرون بزنه. جاشون کجاست؟ در دبیرستان دخترانه، سر چهارراه‌ها، در بازارها. اینا پهلوانن؟ اگه دخترها بدونن که اینا عقیمن، کسانی که قرص پرورش اندام میخورن عقیم میشن. برید بپرسید. درست آقای صالح؟ عقیم، نمیتونن بچه دار بشن، نازا میشن. این که پهلوانی نیست. تو کلام حضرت علی، تو فصاحت و بلاغت کلامش و تو کلام رسول الله صلی الله علیه وسلم میفهمیم که پهلوان چه کسی است. رسول الله صلی الله علیه وسلم سوال کرد من القوی فیکم، قوی در شما چه کسی است؟ بعضی فکر میکردن کسی با کسی کشتی بگیره، بلند بکنه، کمرش بزنه زمین، مغلوبش بکنه، این قوی است. پیامبر صلی الله علیه وسلم فرمودن لیس الشدید بالسرعه، با صاده، مصارعه، کشتی. لیس الشدید بالسرعه، شدید و قوی با سرعت نیست، سرعت با صاده، یعنی مصارعه، کشتی گرفتن. بلکه قوی کسی است که نفسشو هنگامی که عصبانی و خشمگین میشه مهار میکنه، کنترل میکنه. اونجا اگه خودتو کنترل کردید تو قوی هستید.